دوستان عزیزم درود. اگه دنبال یه راه ساده و خوشمزه برای لاغری هستی، این سوپ نخود رو از دست نده. فقط کافیه هر 3 روز یه بار این سوپ مقوی رو جایگزین شام کنی تا هم بدنت پاکسازی بشه هم وزنت کم بشه. 150 گرم نخود رو از شب قبل خیس کنید و بعد از اون بریزید داخل قابلمه و آب بهش اضافه کنید و بذارید تا نخود کاملا بپزه. 2 عدد پیاز رو به صورت نگینی کاملا ریز میکنیم. بعد داخل قابلمه من مقدار کمی کره حیوانی ریختم و بعد از اینکه داغ شد پیازایی که ریز کردم بهش اضافه میکنم و هم میزنم و میذارم تا پیاز کمی نرم و شیشه‌ای بشه. ببینید از همین اول زیر حرارت باید کم باشه. و حالا ما نیاز به 2 عدد هویج داریم که هویجم به صورت نگینی ریز میکنم و بهتون پیشنهاد میکنم که این معجون فوق‌العاده مقوی و پرخاصیت رو حتما درست کنید. و حالا هویج رو به پیاز اضافه میکنم و هم میزنم تا با هم دیگه مخلوط بشه و میذارم تا هویج کمی نرم بشه. و ما نیاز به 120 گرم ساقه کرفس داریم که طبق تصویر برش بزنید. و بعد به بقیه مواد اضافه میکنم و یه هم میزنم. واقعا یکی از خوشمزه ترین و بی‌نظیر ترین سوپ هایی بود که من تا به امروز درست کردم. ما نیاز به 2 عدد کدو سبز داریم که کدو سبز رو به صورت نگینی ریز میکنم و 3 حبه سیرم کاملا ریز کنید. و حالا سیر رو به بقیه مواد اضافه میکنم و یه هم میزنم و میذارم تا سیرم یه تفت مختصری بخوره. و کدوهای ریز شده رو به بقیه مواد اضافه میکنم، یه هم میزنم تا با هم دیگه مخلوط بشن. و برای این غذای خوشمزه ما نیاز به فلفل دلمه‌ای داریم که از یک فلفل دلمه‌ای سبز و یک عدد فلفل دلمه‌ای قرمز استفاده می‌کنیم و به صورت نگینی کاملا ریز می‌کنیم و یک عدد کلم بروکلی هم کاملا ریز می‌کنیم. و حالا میریم سراغ بقیه مواد که نوبت اضافه کردن ادویه ها هستش. پودر گشنیز، زردچوبه و فلفل سیاه هم میزنم و میذارم تا ادویه ها تف بخورن و عطر ادویه ها آزاد بشه. ببینید من چون میخوام برای این غذا از استاک مرغ استفاده کنم و نمک داشت دیگه نمک این غذا رو حذف کردم. و حالا فلفل دلمه‌ای که ریز کردیم به بقیه مواد اضافه میکنیم، یه هم میزنیم تا با بقیه مواد مخلوط بشه. و نخود پخته شده رو به بقیه مواد اضافه میکنم. و حالا استاک مرغ رو با مقداری آب نخود مخلوط کردم و به بقیه مواد اضافه میکنم و الباقی رو آب جوش میریزم. و بعد از اینکه به جوش اومد کلم بروکلی رو بهش اضافه میکنم، یه هم میزنم تا همه مواد با هم دیگه مخلوط بشن. و دیگه زمان میدم تا این مواد کاملا بپزه. توی این فاصله مقداری جعفری و گشنیز رو من کاملا ریز میکنم. و حالا جعفری و گشنیز رو به بقیه مواد اضافه میکنم. ببینید شما میتونید به تنهایی یا از گشنیز یا از جعفری استفاده بکنید، فرقی نمیکنه، ولی من ترکیبی از جعفری و گشنیز استفاده کردم. یه هم میزنم
و دیگه زمان میدم تا این مواد کاملا بپزه. زمان پخت این غذا 2.5 ساعت تا 3 ساعت هستش. و بعد از اون که این موادمون کاملا پخته شد من یه هم میزنم و بعد از اون با بلندر کاملا لش میکنم که شما با گوشت‌کوب دستی هم میتونید این کار رو انجام بدید. و بعد از اینکه کاملا یک دست شد 80 گرم خامه صبحانه رو به این سوپ اضافه میکنم، هم میزنم و میذارم 5 دقیقه دیگه با حرارت کم کاملا بپزه و جا بیفته. امیدوارم از این سوپ نخود خوش عطر و طعم رژیمی لذت برده باشید. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید. اگه هنوز عضو کانال نشدید حتما سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید تا اولین نفری باشید که آموزش‌های جدید رو میبینید. اینم از غذای خوشمزه ما و در آخر با جعفری و نخود تزیین کردم. تا ویدیوی بعدی دلتون گرم و تنتون سالم.